حسنه به حسن. ممنون. خوبی آقا افلاطون؟ سلام عربی. خبر؟ سلامتی شکر. این مقدار دیگه هم شنه آوردن سید او هم آوردم. من دست در نکنم. ممنون. خواهش میکنم. تیارا چطوری؟ مواظب باش. مواظب باش عزیزم. بفرمایید. امروز هوا اگر بهتره. امروز هوا خوب آفتابیه. عزیزم. به. اصلا دستش آوردم. من دست در نکنم. بیا اینا هم بگی. نه سنگین عزیزم. دست در نکنم. یه خورده پیاز و گوجه آوردم. دست در نکنم. خیلی پریو. دستش کار برات آوردم. من بروکا دستاتو زخم نکنم. من دست در نکنم. آقا تو. من دست تو بریو. دست کوچه افلاطون؟ نزنید. دست در نکنم آقا تو. خواهش میکنم. مثل قبلی هست. دست در نکنم. دستش کاره. از فروشگاه تهیه کردم آوردم برات. من ممنون. دست در نکنم. نرمه دوست داری؟ نوش جونت عزیزم. Ben belte خود تا کارتون سلام می‌کنم. نزنی اجه. کوچولو خوابه ها؟ اصلا خوابه. یالا هنگه خواهم زده آفتاب میذاشتم شینز. خوبه دل آفتاب باشه خوبه. ویتامین دی داره. وقتی تو داشتم بیارم. این اطراف این دوربر هستن. نه پشت اینجا هست. باید اینجا.
بینندگان هم پیام فرستن گفت فکر خوبیه آشپزخونه میتونی یا اتاقش کنی اون اتاق تبدیل آشپزخونه یا هم آشپزخونهش کنی تا فعلا درستش کنیم اگر دیدن فضاش بیشتر باشه که برای اتاق علی کم باشه لازم فضاش فضاش منظرم بیشتر تا اون بچه هم مدرسه اینا فردا میان فردا پنجشنبه و جمعه آره چرا مواظب باش عزیزم میخوام بیام برو بشین سمک باتش من میگیرم دست به دستم همینجا باید خب این چند مدت اصلا خانم یه یوتیوب مثلا باید بروز ثانیه بود که تبلیغات بزنه سر فیلمه دوباره با شرکت ها قرارداد ببنده باعث درآمدزایی بشه تقریبا یه ماه طول کشه تا دوباره تبلیغات بیار روی فیلم ها که بتونه مثلا یه درآمد چیزی به کانال بده برای سال جدید میگن باعثی که تبلیغاتشون بروز رسانی کنن تا یک ماه فعلا چیز تبلیغی نیست فعلا نیست نه باعث شده که درآمد کانال هم درآمد نداشته بود بله عزیزم چه افتاد پایین ببخشید اینجا خب البته بازدید زیادی نداره بیننده کانال تو نه 2000 بیشتر یعنی آره ما که بینندگان است که باعث میشه که ما بیام تو سر بزنیم ازت تو حمایت بود دست بیننده ندر نکن از همین زازمه بیننده ما تشکر کنم رفته بودم بازار هم مغازه ها اعتصاب کردن بستن مغازه ها میگه جنسی که میخوایم بفروشیم دوباره بخوایم بریم از مرکز تهیه کنیم دوباره قیمتش اونجا رفته بالا برامون صرف نمیکنه کاسبی اینجوری ضرره قیمت ها ثابت نیستن اینجوری مردم گناه دارن هم به ضرر فروشنده هاست و مغازه دارا به ضررشونه چون قیمت ها ثابت نیستن فقط میرن بالا هر فروشی داشته باشن باید مثلا یه جنس میفروشن دوباره بخوام برن از مرکز دوباره اون جنس رو تهیه کنن با قیمت بیشتری تهیهش کنن دوباره مجبورن اینجا درصدی سرش بچشه و مردم از ضرری کنن هم برای خودشون ضرره هم برای مردم خیلی فشار سنگینه افزایش قیمت ها که واسه خوب مردم گناه داره آره دیگه کشورمون هم امیدوارم که بهتر بشه اوضاع کشورمون امیدوارم هیچ که از نامی نبود
ها که شرمنده به چشم بود. چشم برای خود نخه میزون هبو
پشت سر پات هست. صافش کن بالا و سی بنش برازی ایلا. بالا صافش کن. ها تیارا ها تیارا اصلاحات میدونی تیارا من پشت قایم شدم. tam öyle خطرناک برو برو سرد هوا سرد برو داخل عزیزم. خطرناک برو هوا سرده عزیزم. برو برو داخل برو پیش خواهره برو. یه خواهر بیدار شد بیا به مامانه بگو. خب برو
این در سرتونه بریزه پوش. بستنک. تیار آخر رو بید. هم بازی چی نداره حوصله سر میره خواب میره. نه بسیار چمیزار بهتره. نیست. پنگه بوش میشه بیشتر میپرش. مدد باش. يلا بجوج بخون برازيل تجي بجوج كتاب مصابي. تجي سورنا يعني بخون شو تجي هاي لا يعني سنة بروز كشكي جو بخون طبيعة مصابي وها بطاخ. تو الفراغ بسين شو مناطق مخنا
داخل بیشتر باش داخل سیم ازش یکی اسم رو بلوچه با او بارده بلوچه چه با او بارده خوب ملاد بردی سمازش تایی رو بهتره نظره نازکم چشم با داخل
هوا خیلی سرد شده. ما هم باخت. سرما نخوری. دست میکنه قاشق. خواهش میکنم. شما خسته نباشید.